درست تو اوج زمانی که برهمنا و روحانیون توی هند با رفتاراشون به مردم ظلم میکردن، یعنی تقریبا تو قرن ششم قبل از میلاد، بودا متولد میشه و آیین بوداییسم رو پایه‌ریزی میکنه. سلام، من حمید هستم و اینجا کانال دروازه تاریخه. ما قبلا توی یه ویدیو به طور کامل درباره ادیان هند صحبت کردیم که لینک اون رو توی توضیحات واسهتون قرار میدم و توی این ویدیو قراره زندگی و همچنین آیین بودا رو بررسی کنیم. پس بدون تلف کردن وقت بریم سر وقت زندگی بودا. تو سال 560 قبل از میلاد در بیشه سرسبزی به نام لومینی نزدیک شهر قدیمی کپیلوستو توی شمال هند که امروزه توی جنوب نپال قرار داره، پسری به اسم سیدارتا گوتاما به دنیا میاد. خانواده این کودک از قبیله شاکیه به معنی نیرومند بودن و به همین دلیل یکی از القاب گوتاما هم میشه شاکیه مونی به معنی حکیم شاکیه. پدر گوتاما شودودانه و اسم مادرش هم مهامایا بود. پدر حاکم قبیله شاکیه بود و زندگی اشرافی داشت و کلی هم خدم و حشم در خدمت اون بودن. اگرچه غالبا اونو به عنوان پادشاه معرفی میکنن و بودا رو هم به عنوان شاهزاده میشناسن، ولی به نظر میرسه که پادشاهی اون کمی مبالغه آمیزه و با واقعیت‌های تاریخی مطابقت نداشته باشه. اما مسلمه که اون نسبت به بقیه افراد قبیله خودش از زندگی مرفهی برخوردار بوده و حاکمیتش هم محدود به افراد همون قبیله خودش بودن. با این وجود درباره تولد بودا افسانه‌ها و داستان‌های مبالغه آمیز زیادی وجود داره. یکی از این داستان‌ها به این صورته که میگن بودا به صورت بالقوه توی دنیا وجود داشته و فقط باید این قابلیت بالفعل میشده و در جهان ظاهر میشده. به خاطر همین یه خانواده نجیب و شریف رو برای بالفعل شدن بودا انتخاب میکنن و بودا توی این خانواده به دنیا میاد و رشد میکنه. یه شب مادر بودا یعنی مهامایا خواب میبینه که یک فیل سفید و شکوهمند از آسمون میاد و داخل شکم اون قرار میگیره. فردای اون شب اون خوابش رو برای همسرش هم تعریف میکنه و همسرش هم تعبیر این خواب رو از منجما میخواد. منجما هم همه میگفتن که مهامایا فرزندی تو شکم خودش داره که یا پادشاه جهان و حکمران عالم ظاهر میشه و یا پادشاه نفس و حکمران عالم معنی میشه و ترک دار و دیار و دنیا میکنه. یه روز مهامایا به شهر دیگه میره تا خویشاوندانش رو ببینه. توی بین راه توی بیشه‌ای به اسم لومبینی احساس میکنه که وقت به دنیا اومدن فرزندشه. دست راست خودش رو برای گرفتن یه شاخه درختی دراز میکنه و چون دستش به اون شاخه نمیرسه، شاخه درخت خم میشه و در دست اون قرار میگیره و در نهایت مهامایا بدون کوچکترین دردی فرزند خودش رو به دنیا میاره. همزمان با تولد بودا، همسر آینده اون و اون درختی که بعدها زیر اون بودا قراره به مقصد نهایی خودش برسه هم به وجود میاد. دوباره با دیدن نوزاد، برهمنان و منجمان از روی نشانه‌های اون گفتن که اون توی 35 سالگی یا حاکم دنیا و فرمانروای جهان میشه و یا اینکه تارک دنیا میشه و به روشنایی میرسه. اونا در ادامه به پدر بودا گفتن که اگه فرزند تو 4 علامت پیری، بیماری، مرگ و ریاضت رو ببینه، ترک دنیا میکنه و سلطان عالم باطن میشه. اما پدرش علاقه داشت که گوتما فرمانروای جهان بشه و به خاطر همین دستور میده که فرزندش در ناز و نعمت کامل پرورش پیدا کنه و تمام خوشی‌ها و رفاه رو واسش فراهم میکنه و اونو چنان غرق در عشق و لذت و بیخبری میکنه تا هیچ منظره اندوهناک و غمگینی رو نبینه. پدر دستور میده که پسرش نباید با افراد پیر و بیمار و مرده و مرتاض برخورد داشته باشه و اینجوری گوتما تو ناز و نعمت کامل بزرگ میشه. خدمتگزارا و خوانندگان و نوازندگان زیادی در خدمت اون بودن تا هر وقت که لازم باشه اسباب خوشحالی اونو فراهم کنه. بهترین غذاها و میوه‌ها و جامه‌های ابریشمی هم همیشه برای اون فراهم بوده و همه اسباب مهیا بود تا اون با دنیای غم و اندوه آشنا نشه. گوتما تو همچین شرایطی رشد میکنه و تبدیل به جوونی برومند میشه.
گفته شده که اون کارهای پهلوانی زیادی هم انجام میداده و از هوش و ذکافت بالایی هم برخوردار بود و توی تیراندازی هم مهارت بسیار خوبی داشته. اون تو سن 16 سالگی تو مسابقات تیراندازی شرکت میکنه و قهرمان مسابقه میشه و به پاداش این قهرمانی دختر عموی خودش یشودرا به همسری اون در میاد که حاصل این وصلت پسری به نام راهوله بود. اما علیرغم این همه ناز و نعمت، گاتومه درون خودش احساس بیقراری میکرد و این همه نعمت نمیتونست اونو ارضا کنه و آتش درونی اونو برطرف کنه. با این حال زندگی اون به همین منوال میگذره تا اینکه واقعه مشهور 4 منظره رخ میده. قبل از اینکه به داستان 4 منظره برسیم این نکته رو بگم که پدر گاتومه دستور داده بود برای اینکه فرزندش با هیچ کدوم از این علائم 4گانه تاریک دنیا برخورد نکنه، همیشه موقع گشت و گذار فرزندش عده‌ای جلوتر از اون میرفتن تا هر گونه منظره اندوهناک و هر نشونی از نشانه‌های 4گانه رو از مسیرش دور کنن. اما برخلاف تدبیر پدر، تدبیر تقدیر بر این بود که گاتومه این مناظر رو ببینه. یه روز گاتومه به همراه عرابرانش از قصر خارج میشه و مشغول گشت و گذار توی شهر میشه که مردی رو میبینه سخت رنجور و ناتوان و از شدت درد به خودش میپیچیده. از همراهش میپرسه که این مرد چرا این حالتو داره و اینقدر رنجور و آزرده است. همراهش جواب میده که این مرد بیماره. گاتومه دوباره میپرسه که بیماری چیه؟ و همراهش در جواب میگه که انسان بر اثر اختلال قوای بدنی رنجور و ضعیف میشه که بهش بیماری میگن. گاتومه دوباره میپرسه که آیا همه بیمار میشن؟ و همراهش جواب میده بله، معمولا انسان با ضعف قوای بدنی دچار بیماری میشه و گاتومه با دیدن این صحنه به فکر فرو میره. وقتی به قصر برمیگرده به اون چی که دیده بود فکر میکنه و میفهمه که بیماری در کمین هر انسانیه. روز دوم که گاتومه به شهر میره یه فردی رو میبینه که قد خمیده‌ای داره و از همراهش میپرسه این فرد چطور اینقدر خمیده است؟ همراهش میگه این مرد پیر شده و به همین خاطر قد خمیده‌ای داره. بعد دوباره سوالات گاتومه ادامه پیدا میکنه که پیری چیه و آیا همه پیر میشن؟ همراهش هم در پاسخ میگه که سن انسان که بالاتر میره رفته رفته قوای بدنی اون تحلیل میره و بالاخره قدش خمیده میشه و این همون پیریه که به اون دچار میشه. گاتومه دوباره دچار حیرت میشه و وقتی برمیگردن به قصر دوباره در خودش فرو میره و این اتفاقات رو توی ذهنش تحلیل میکنه. روز سوم موقع گشت و گذار توی شهر با منظره دیگه ای روبرو میشه. اون میبینه که عده‌ای فردی رو به روی نردبان چوبی قرار دادن و روی دوش خودشون حمل میکنن. از همراهش میپرسه که این چه منظریه و اینا دارن چی کار میکنن؟ همراهش هم جواب میده که اونا تابوت کسی رو حمل میکنن که مرگش فرا رسیده. دوباره میپرسه که مرگ چیه و همراهش هم جواب میده که انسان بعد از چند سال زندگی بالاخره عمرش به پایان میرسه و روح از بدنش جدا میشه و این همون مرگه. بعد از اون عده این جسد بیجان رو روی دوش خودشون حمل میکنن تا به محل اجرای مراسم ویژه‌ای برسونن. گاتومه در نهایت میپرسه که آیا همه میمیرن؟ و همراهش هم جواب میده بله، بالاخره همه میمیرن. اون وقتی به قصر برمیگرده باز به فکر فرو میره و بر اساس چیزایی که دیده بود نتیجه میگیره که زندگی در این جهان ابدی نیست و بیماری و دردکشه و مرتازه. مرتاز کسیه که دل در گروی هیچ چیز و هیچ کسی نداره و به دنیا و تعلقات دنیوی بی علاقه است و به خاطر همین غم از دست دادن چیزی رو هم نداره. گاتومه متعجب میشه و به سمت مرتاز میره و با اون هم صحبت میشه. بعد از صحبت‌ها وقتی میبینه که کسی مثل خودش علیرغم همه دارایی‌ها اینطوری مضطرب و پریشانه و از طرف دیگه کسی هم مثل اون مرتاز که علیرغم همه نداری‌ها اینطوری آروم و آسوده خاطره، بیشتر و بیشتر در فکر فرو میره و نتیجه میگیره که تنها راه رستگاری و رهایی همون راهیه که این مرتاز انتخاب کرده. بعد از دیدن اون مناظر گاتومه دیگه اون فرد سابق نبود. حالش دگرگون شده بود و
کلاً گرفته و پریشون به نظر میرسید. اون حال خودش رو با پدرش در میون میذاره، پدر نگران پسرش میشه و تلاش میکنه تا نظر اونو تغییر بده و اونو از پریشان حالی در بیاره، اما موفق نمیشه. گاتامه بالاخره در سن 29 سالگی تصمیم نهایی خودش برای ترک دنیا و ناز و نعمت رو عملی میکنه. اون نیمه شب بیدار میشه و به سوی خوابگاه همسر و پسر نوزادش میره. اما از ترس این که مبادا عواطفش جلوی تصمیم اونو بگیره، بدونی که اونا رو از خواب بیدار کنه، با اون 2 نفر خداحافظی میکنه. از منزل خارج میشه و به سمت جنگل حرکت میکنه. گاتامه نازپرورده دیگه ترک همه چیز کرده بود و احساس آزادی میکرد. اون موی سرش و ریش خودش رو هم میتراشه و لباسای گرانبهاش رو در میاره و جامه‌ای ساده رو و زعفرانی رنگ رو بر تنش میکنه و یکه و تنها تو دل جنگل فرو میره. گاتامه با اراده مصمم قدم تو راهی میذاره تا اونو به رهایی مطلق و حقیقت برسونه. اون تصمیم میگیره با تحمل سختی و صبر به رستگاری برسه که این دوره جستجوی حقیقت از طریق ریاضت کشی و سختی یکی از دوره‌های مهم زندگی اون بوده. این دوره 6 سال طول میکشه و گاتامه در این دوره از زندگیش سخت‌ترین ریاضت‌ها رو تحمل میکنه. اون اول پیش یکی از حکیمان و مرتازان هند به نام آلار کالام میره تا تحت تعالیم اون به هدفش برسه. بعد از یه مدتی که شاگرد این حکیم بوده، میفهمه که تعالیم نظری این حکیم اونو به مقصد مقصودش نمیرسونه و اونو ترک میکنه و از پیشش میره. بعد از جدایی پیش حکیم هندوی دیگه‌ای میره و مدتی هم شاگردی اونو میکنه. اما بعد از مدتی تعالیم عملی این حکیم هم اونو نمیتونه ارضا کنه و آتشش رو برطرف کنه. وقتی میفهمه که این راه هم اونو به مقصدش نمیرسونه، اراده میکنه تا به تنهایی به سوی رستگاری حرکت کنه. بعد از این گاتامه به مکان سرسبزی به اسم اوروولا توی منطقه مگده میره و اونجا اقامت میکنه. اون این بار برای رسیدن به مقصد ریاضت کشی رو انتخاب میکنه و مصمم میشه که با صبر و بردباری ریاضت‌های طاقت فرسایی رو تحمل کنه. اون با اراده‌ای که داشت 6 سال این کار رو انجام میده و در نهایت این دوره کار به جایی رسیده بود که از اون چیزی جز پوست و استخون نمونده بود. توی این دوره 5 مرتاز هندو هم که تو همونجا مشغول ریاضت کشی بودن با گاتامه آشنا میشن و به خاطر عزم و اراده‌ای که در اون میبینن با اون همدم میشن و به اون ارادت پیدا میکنن. سیدارتا گاتامه اعتقاد داشت که هر چقدر بدن انسان بر اثر ریاضت و سختی ضعیف و نحیف بشه و هرچه تعلقات بدنی اون کمتر بشه، به همون نسبت هم روح انسان قوی تر میشه و هم فکر و ذهنش هم برای درک حقیقت آگاه تر میشه. یه روز وقتی گاتامه میخواست برای آب خوردن به لب رودخونه بره، از شدت ضعف بین راه میفته و بیهوش میشه. اون 5 تا مرتاز همراهش هم که فکر کردن دیگه این دفعه واقعا مرده. اما سوالشون این بود که آیا قبل از مرگ بالاخره به مقام رستگاری رسیده بود یا نه. توی همین افکار بودن که گاتامه دوباره به هوش میاد و این بار هم زنده میمونه. بعد از این اتفاقات گاتامه درباره ریاضت‌هایی که تحمل کرده و دستاوردهایی که داشته با خودش فکر میکنه. اون با خودش میگه که آیا تا حالا هیچ مرتاز دیگه‌ای یا برهمنی چنین سختیایی رو تحمل کرده؟ یا در آینده کسی هست که بتونه چنین شرایط رو تجربه و تحمل کنه؟ فکر میکنم دیگه از این بالاتر وجود نداره و انسان نمیتونه پا رو فراتر از این بذاره. اون هرچه بیشتر فکر میکنه میبینه چیزی جز خودبینی و تن لاغر به دست نیاورده و به اون آرامش و رستگاری که دنبالش بوده نرسیده و درون خودش احساس رهایی و روشنایی نمیکنه. اگرچه گاتامه میدید که خیلی از مرتازها حسرت همین مرتبه‌ای که اون رسیده رو دارن، ولی اون به دنبال رستگاری بود و دلخوش بودن به مرتبه‌ای که مورد رشک دیگرانه خودش بزرگترین مانع رستگاریه. سیدارتا در نهایت با خودش میگه در واقع من با این ریاضت کشی مرگزا نه به برترین مقام انسانی میرسم و نه به برترین معرفت حقیقی پی میبرم. شاید راه دیگری باشه. من نمیتونم با این تن لاغر آسان به سعادت برسم. پس بهتره که خوراکی پرمایه‌ای
مثل برنج بخورم. خلاصه گاتاما تصمیم میگیره به زندگی عادی خودش برگرده و مثل بقیه شروع به خوردن و آشامیدن میکنه. اون 5 تا مرتازی که همراهش بودن وقتی دیدن که تسلیم نفسش شده و شکست خورده ترکش میکنن و افسوس میخورن که این مدت چطور از اون کمک میخواستن و وقتشون رو پیش اون تلف کردن. در نهایت 5 تا مرتاز در ناامیدی اون رو رها میکنن و به طرف بنارس میرن. گاتاما با اینکه به زندگی عادی برگشته بود ولی احساس خوشحالی نمیکرد، چون بعد از این همه صبر و تحمل سختی هنوز به جایی نرسیده بود. اما با این وجود ناامید هم نبود و به دنبال راهی برای رسیدن به هدفش بود و روزها و ساعتها درباره رستگاری نهایی فکر میکرد. اون یه روز تصمیم میگیره در زیر درختی که بعدا به درخت بودی یعنی درخت روشنایی معروف میشه بشینه و تا به حقیقت و رستگاری نرسیده از جای خودش بلند نشه. اون 7 هفته رو به شرق زیر درخت میشینه و در خودش فرو میره. تو این مدت هم نیروی اغواگر ماره تلاش میکرد تا اونو وسوسه کنه. گاهی سیدارتا رو تهدید میکرد و گاهی هم با ظاهر کردن ماهرویان افسونگر تلاش میکرد تا اونو از تصمیمی که گرفته منحرف کنه. ماره یکی از شیاطین دنیاست. اون میدونست که اگه امروز سیدارتا به مقام روشنایی برسه دیگه نمیتونه اونو شکست بده. به خاطر همین همه تلاشش رو میکنه تا جلوی این اتفاق رو بگیره. ماره با ارتش بزرگی به سیدارتا حمله میکنه. اون چندین دست داره و توی هر دستش هم یک سلاح وجود داره. وقتی همه نیروهای ماره سلاحاشون رو به سمت سیدارتا پرتاب میکنن، همه این سلاح‌ها تبدیل به گل میشن و جلوی سیدارتا روی زمین میافتن و اینجوری هیچ آسیبی به سیدارتا نمیرسه. اما خب طبیعتاً ماره هم تسلیم نمیشه و میخواد هر جوری شده تمرکز سیدارتا رو به هم بزنه. به خاطر همین 3 تا از دختران زیبارو رو واسه وسوسه‌اش میفرسته که کاری از اونا هم بر نمیاد. ولی باز هم ماره تسلیم نمیشه و این بار واسه پرت کردن حواس سیدارتا با صدای بلند داد میزنه که سیدارتا، اون جایی که نشستی مال منه و من میخوام سر جای خودم بنشینم. بعد همه سربازای ماره شهادت میدن که بله اینجا متعلق به ماره است. همونطور که توی مجسمه های بودا هم میبینید سیدارتا فقط انگشتش رو روی زمین قرار میده که این زمین شهادت میده که اینجا متعلق به منه. بعد از اون یک دفعه زمین میلرزه و همه یاران ماره از ترس فرار میکنن. سیدارتا توی این مدت فهمید که مهمترین مانع آدم برای رسیدن به مقصد نهایی همون دلبستگی و تعلق خاطر اونه. حالا این تعلق میخواد به دنیا و امور دنیوی باشه یا تعلق به مقام ترک دنیا و رسیدن به بالاترین مراتب ریاضت. اون فهمیده بود که تنها راه رهایی قطع این تعلقات و وابستگی هاست. سیدارتا هرچی بیشتر به فکر فرو میرفت و تأمل میکرد به مراتب بالاتری از بیداری و بینایی میرسید و در نهایت یک دفعه حس میکنه که نوری بر دل اون تابیده و حالا دیگه میتونه تمام حقایق هستی رو ببینه و درک کنه. وقتی میبینه از هر قید و بندی رها شده و از چرخه تولد پی در پی خلاص شده و یا به عبارتی رستگار شده آروم میشه. به این ترتیب گاتاما یا همون سیدارتا در سن 35 سالگی به بینایی و روشنایی و رهایی مطلق یا نیروانا میرسه و به همین خاطر بهش لقب بودا به معنی بیدار و آگاه و روشن میدن. بعد از اون اتفاقات بودا شک داشت حالا که به این مرتبه رسیده بهتره تو افکار خودش غرق باشه و به اونا فکر کنه یا اینکه باید به دیگران هم کمک کنه تا به راه رستگاری برن و به رهایی برسن. اون در نهایت تصمیم میگیره تا آیین خودش رو به دیگران هم آموزش بده. بودا اول سراغ اون 5 تا مرتازی میره که ترکش کرده بودن، همونایی که وقتی بودا ریاضت رو ترک کرد و به زندگی عادی برگشت ازش ناامید شدن و اونو رها کردن. بودا این 5 نفر رو در نزدیکی بنارس در جایی به نام باغ غزالان پیدا میکنه. وقتی بهشون نزدیک میشه این 5 مرتاز تصمیم میگیرن که چون بودا تسلیم شده بود، که البته اون موقع سیدارتا بود، چون سیدارتا تسلیم شده بود و دست از ریاضت کشیده بود تحویلش نگیرن و به احترامش هم از جای خودشون بلند نشن. فقط اگه خواست بشینه یه جایی رو بین خودشون واسش باز کنن. ولی وقتی بودا نزدیک میشه تغییراتی رو در بودا حس میکنن و عهد خودشون رو میشکنن و فراموش میکنن و
و به احترامش بلند میشن و برای شستن پاهای بودا آب میارن و به صحبتهای اون گوش میدن. توی همین مکان و برای همین 5 تا مرتاض بود که بودا اولین خطابه خودش رو انجام میده که به خطابه باغ غزالان هم معروف میشه. اون توی این جلسه مهمترین دستاورد خودش رو اینجوری میگه: در این عالم تمام اشیا را 2 حدود و طرف است و زاهد از هر 2 طرف باید بپرهیزد. یکی زندگی این دنیاست که سراسر عیش و نوش و لذت و خوشی است و غیر حقیقی است، و دیگری زندگی سراسر رنج و ریاضت و سختی. لذا زاهد باید از این افراط و تفرید بپرهیزد و راه میانه را که عدالت حقیقی است طی کند. این راه دانش و بینش می آورد و به آرامش و نیروانا می انجامد. بعد از این صحبت ها اون 5 تا مرتاض از یاران و پیروان بودا میشن و در گسترش آیین بودا بهش کمک میکنن. بودا اعتقاد داشت انسان علاقه‌مند فقط باید با تمرین روی خودش و افکارش کار کنه، بدون اینکه به لوازم سنتی مثل مذهب، مثل الهه، مثل عبادت، آداب و مراسم مذهبی، روحانیت و یا کشیش ها و اتصالات فوق طبیعی هیچ نیازی داشته باشه. اون با گسترش این تفکرات با بعضی از آیین‌های برهمنی یا همون هندویسم کهن هم مخالفت میکنه و پیروان زیادی رو جذب آیین خودش میکنه. وقتی شاگردای بودا به 60 نفر رسیدن، بعضی از اونها رو مأمور میکنه تا پیام نجات و رستگاری ساده اون رو به سرزمین‌های اطراف بفرسته و اونا رو تبلیغ کنه. بودایسم با 5 پیرو شروع میکنه و کم کم به سرزمین‌های زیادی راه پیدا میکنه و امروز بیش از 600 میلیون پیرو داره. بودایسم اولین دین و آیینی بوده که مرزهای قومی و ملی رو میشکنه و حالت بین المللی به خودش میگیره. اما یکی از عواملی که تو محبوبیت این دین میتونیم اسم ببریم اینه که مروجان آموزه های بودا هیچ وقت از خشونت برای گسترش بودیسم استفاده نکردن و تنها سلاحی که داشتن عشق و محبت بیپایان بوده و به خاطر همین آموزه های بودا با صلح و آرامش و بدون جنگ و خونریزی وارد سرزمین‌های مختلف شده. در نهایت بودا بعد از 1 عمر تلاش و تبلیغات و گسترش آیین خودش تو سن 80 سالگی در روستای کوشینگر میمیره و به بالاترین مراتب رستگاری که همون نیروانای کامل یا پری نیروانای نائل میشه. اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتید و از این سبک ویدیو خوشتون میاد و هنوز کانال دروازه تاریخ رو دنبال نکردید، میتونید برای دسترسی به ویدیوهای بیشتر کانال ما رو دنبال کنید و فراموش نکنید که نظر و لایک شما واقعا به همون انرژی میده. اما دیگه برگردیم به موضوع ویدیو و بریم ببینیم که حرف حساب بودا چی بوده و با بخشی از تعالیم اون آشنا بشیم. در تعالیم بودا 4 حقیقت وجود داره که فلسفه این آیین رو شکل میدن. این 4 حقیقت از اولین صحبت‌های بودا توی اولین خطابش بین همون 5 تا مرتاض و دوست قدیمیش گرفته شده که بودا توی این صحبت‌ها اولین حقیقت دنیا رو رنج میدونه و میگه که من فهمیدم که در دنیا یک رنج است. به دنیا آمدن رنج، پیر شدن رنج، از دنیا رفتن رنج، بودن با اون چی که دوستش نداری رنج و جدا شدن از چیزی که دوستش داری هم رنجه. اما بودا در ادامه صحبتاش میگه که این رو هم فهمیدم که این رنج یک ریشه مشخص داره که اون ریشش تشنگی و حرص و ولعه. پس حقیقت دوم رو وجود علت برای رنج میدونه. اون برای حقیقت سوم هم میگه که من فهمیدم امکان رهایی از این رنج وجود داره. یعنی انسان توی همین دنیا میتونه به یک درجه ای از دانش برسه که این رنج رو از بین ببره. و حقیقت 4م رو هم اینجوری معرفی میکنه که وقتی ما فهمیدیم رنج وجود داره و فهمیدیم این رنج یک دلیلی داره و بعد هم فهمیدیم که امکان رهایی از این رنج توی همین دنیا وجود داره، حالا باید بدونیم که یک راهی هم وجود داره که با رعایت اصول 8گانه این راه شخص میتونه به رهایی برسه. برای درک بهتر مسئله این 4 حقیقت که 4 حقیقت شریف یا 4 حقیقت برین هم بهش میگن رو به صحبت‌های یک پزشک تشبیه میکنن که به بیمارش میگه در بدن تو یک بیماری وجود داره که این همون رنجه و این بیماری یک علت مشخصی داره که حالا یا یک ویروسه یا یک میکروبه.
و حقیقت سوم هم اینه که امکان درمان و رهایی از این بیماری یا همون رنج وجود داره. و حقیقت چهارم هم اینه که اون دارویی که برای این بیماری تجهیز میشه رو باید استفاده کرد. این 4 حقیقت رو شاید بتونیم آموزه‌های نظری بودا بدونیم که بعدا بودا با آموزه‌های عملی خودش، یعنی اون راه‌های 8گانه، آیین خودش رو تکمیل میکنه. راه 8گانه یعنی راهی که قرار فرد رو به رهایی از رنج برسونه و این چیزیه که عملاً پیروان باید توی آیین بودا انجام بدن. این راه 8گانه شامل بینش یا دیدگاه درست، عزم یا انگیزه درست، گفتار درست، کردار یا رفتار درست، معاش یا زندگی درست، تلاش و کوشش درست، تأمل و تفکر درست و سمادی یا تمرکز درسته. اولین گام این راه 8گانه بینش درست یا بینش کامله. یعنی اینکه کسی که وارد این راه میشه باید به این درک رسیده باشه که رنجی توی دنیا هست و این رنج دلیلی داره و این رو هم بدونه که از طریق راههایی امکان رهایی از این رنج هم وجود داره. حالا این اولین گام یعنی چی دقیقاً؟ فکر کنم دقیقاً معنیش میشه این: اعتقاد به همون حقایق 4گانه شریف. اما دومین راه انگیزه درسته. یعنی اینکه قبلا عقل شما حکم کرده که راه رهایی وجود داره و باید از دنیا و شهوات حسی اون کناره‌گیری کنه، ولی هنوز به مرحله عمل نرسیده. تو این مرحله شما باید عاطفه و احساستون رو هم درگیر این قضیه کنید. یعنی عملا باید هیچ کینه‌ای نداشته باشید و از نفرت و آزار و اذیت و شهوت دوری کنید. در مجموع عزم یا انگیزه درست یعنی اینکه شما تصمیم میگیرید که وارد یک مرحله سلوک بشید. اما سومین راه از راه‌های 8گانه گفتار درسته. فکر کنم این دیگه واضح باشه اما بازم معنیش رو میگم. گفتار درست یعنی فرد باید از دروغ و تهمت و ناسزا و توهین به دیگران دوری کنه. اگه دقت کنید این راه‌ها و مراحل طوری نیست که بگیم مثلا باید اینها به ترتیب باشن و یک نفر باید مثلا اول راه سوم رو تکمیل کنه و بعد وارد راه 4م بشه. نه، همه اینها در کنار هم باید انجام بشن و همه باید با هم رعایت بشن. اما راه بعدی رفتار درسته که منظور از این راستی و درستی در رفتار و کردار آدمه که شامل این موارد میشه: پرهیز از قتل، پرهیز از دزدی، پرهیز از بی‌عفتی و هرزگی و یکی از مواردی که پیروان بودا خیلی بهش معتقدن، پرهیز از خوردن مسکرات و هر چیزی که باعث مستی انسان میشه. مورد پنجم راه امرار و معاش درسته. یعنی انسان باید از کارهایی که باعث آزار به دیگران میشه بپرهیزه. مثلا خرید و فروش مسکرات و خرید و فروش جنگ افزارها و خرید و فروش سم برای مسموم کردن حیوونا و انسانها و سلاخی حیوونا همه جزو کارهای ممنوع هستند. ممنوعیت اینها هم نه به لحاظ فقهی بلکه از این نظر ممنوعن که مانع از رسیدن یک سالک به مقام والای معنوی میشن. ششم تلاش درسته که 4 رکن داره که باید برای اونها تلاش بشه. مورد اول تلاش برای دور موندن از افکار و اندیشه های بد مثل وسوسه است. دومین کوشش تلاش برای پیروزی و ریشه‌کنی اندیشه های بد و سومین مورد هم تلاش برای ایجاد و شکوفایی اندیشه های خوب و شایسته مثل مهربانی و مهرورزیه و آخرین گام تلاش و کوشش برای حفظ این اندیشه های خوبه. ولی حالا این تلاش درست که میگن دقیقاً یعنی چی؟ فرض کنید شما نسبت به یک نفر احساس حسادت دارید و بهش حسادت میکنید. قدم اول اینه که شما این فکر و اندیشه بد رو شناختید و حالا تلاش میکنید با تفکر و کار کردن روی ذهن خودتون این حس رو کمتر کنید و در نهایت اون رو از بین ببرید. و یا اینکه با مهربونی به همون شخصی که حسودیشو میکنید بتونید این صفت بد رو در وجودتون از بین ببرید. پس شما با این تلاش دارید افکار و اندیشه های بد رو از خودتون دور میکنید و مانع از ورود این اندیشه های بد به ذهنتون میشید و این صفات خوب و یا فضیلت هایی که ندارید رو هم توی خودتون ایجاد میکنید و حفظشون میکنید که همه اینها میشه بخشی از تلاش درست در راه رسیدن به رهایی.
توی آیین بودا. هفتمین مورد از راه هشتگانه تأمل و تفکر یا آگاهی درسته. این رو به انگلیسی مایندفولنس یا اویرنس هم ترجمه کردن که در واقع میشه گفت کلید قبولی اعمال فرده یا عمق پیدا کردن اعمال فرده. یعنی همون حضور دله که این حضور دل در مقابل حواس پرتی قرار میگیره. یعنی اگه شما یه عمل عبادی رو میخواید انجام بدین و توش حضور دل نباشه، این عمل اثر لازم رو نداره. مثل این میمونه که شما نماز میخونی ولی وسط نماز خوندن همش به فکر قسط و قرضایی هستی و همش اون بدهکاری‌ها به ذهنت میاد. یعنی عملاً دل به کار نداری. هشتمین راه هشتگانه هم سمادی درسته که سمادی رو هم تمرکز و هم مدیتیشن و یکتایی هم ترجمه کردن و منظور اینه که فرد طی این مرحله اون چنان غرق در تأمل و تفکر میشه که چیزی جز موضوعی که بهش فکر میکنه توی ذهنش نمیاد. این مرحله اولین معنای سمادیه، ولی تو سطوح بالاتر سمادی یعنی رسیدن به اوج تمرکز که یعنی از جان و بدن خودتون رها میشین و عملاً بدنتون رو رها میکنین و این روح شروع میکنه به سیر کردن در عالم ملکوت و چشم و دل باز میشه که به یک سری علوم معنوی و عرفانی دست پیدا میکنه. اینا بخشی از تعالیم بودا برای رهایی بود. اما با این وجود هنوز خیلی از افراد بودیسم رو دین کاملی نمیدونن و اون رو فقط یک فلسفه برای رفتار انسان‌ها به حساب میارن. نظر شما در این باره چیه؟ به نظر شما بودایی یک دین به حساب میاد یا فقط یک مکتب خاص رفتاریه؟ لطفاً نظرتون رو توی کامنت ها واسمون بنویسید. طبق معمول منابع رو هم در انتهای ویدیو و هم توی توضیحات واسهتون قرار میدیم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.